حسن بصری رحمه الله گفته است: این سخنان زیبا را گوش کنید. او گفته است اگر با الله سخن کردنی خواهی، نماز را بخوان. اگر تو میخواهی که الله با تو سخن کند، پس قرآن را بخوان. وقتی که شما میگوید الله اکبر و خواندن سوره فاتحه را آغاز میکنید، چه چیزی رخ میدهد؟ آیا بین شما و الله گفتگو آغاز نمیشود؟ برای این چی دلیل است؟ وقتی که بنده میگوید الحمدلله رب العالمین، الله میگوید بنده من مرا حمد و ثنا خوان. وقتی که بنده میگوید الرحمن الرحیم، الله میگوید بنده من مرا سپاس و به من شکر میگوید. مالک یوم الدین، الله میگوید بنده من مرا ستایش و حمد میگوید. ایاک نعبد و ایاک نستعین. الله سبحانه و تعالی میگوید این بین من و بین بنده های من است. و وقتی که بنده در نماز می ایستد و میگوید اهدنا الصراط المستقیم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله عز و جل میگوید بنده من میگیرد آن چیزی را که از من طلبی.